इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. امتحان نکن. به هیچ وجه این کارو نکن. در واقع رابطتون خیلی ضعیفه. یه ضربه بزنم و یهو همه چی تموم. میدونم. اما قبل از اینکه همه چی رو تموم کنی من میخوام با از این لحظات خوبی رو داشته باشم. خیلی داری تلاش میکنی آدم قوی باشی، اما نمیتونی. تو ضعیف بودی، ضعیف هستی و ضعیف میمونی. سلام علیکم. علیکم سلام. همین الان از اتاقتون اومدم. با وجود اینکه توی یه هتلین بازم باید دنبالتون بگردم. نه داداش، راستش یه اتوبوسه که دور تا دور شهر میبره. رفتم برای اون جا رزرو بکنم. آره. همین الان بهم گفت. خب برنامه‌تون چیه؟ مثل دیروزم امروز تنها بریم؟ نه با هم میریم. آره. پس بریم. خیلی دوست دارم. کی حرکت کنیم؟ تا یه ساعت دیگه. تا یه ساعت دیگه میبینمتون. باشه. فعلا خداحافظ. چی شده؟ هیچی نشده. شما رفتید بلیطو؟ آره، من کیف پولمو فراموش کردم. آره. حمزه رو الان دیدم. گله کرد که تنها داریم میگردیم، واسه همین اون آرومی هم بامون میاد. یعنی ما تنهایی نمیتونیم جایی بریم؟ هرچند منطقی نیستم، اما از این مخالفتت خوشم اومد. اما چی کار کنیم؟ خب باید با اونا بریم. من میرم بلیطا رو بخرم.
میدونی من حتما توی زندگیم یه کار خوب کردم که پاداشم الان به دست آوردم. چه پاداشی؟ این پاداشم. بازم فکر کن. شاید مجازات گناهات باشم. اینطور نیست. مجازات انقدر قشنگ نیست. اگه مجازاتم باشی پس هیچ وقت از این مجازات ناراضی نیستم. که اینطور؟ مطمئنی که خسته نمیشی؟ نمیدونم، اما وقتی کنارمی اصلا خسته نیستم. چی شدی؟ امروز چرا دوست داشتنی شدی؟ اینجوری نباشه؟ باش، اما باشه، دیگه میرم. من فهمیدم چرا اینقدر دوست داشتنی شدی. چی فهمیدی؟ زیاد خرید کردم مگه نه؟ خرجت زیاد شد نه؟ قول میدم دیگه خرید نمی کنم. خودم پول در میارم، میتونم برای خودم خرید کنم. خرید نمی کنم. بریم بیرون؟ باشه، منم حاضر میشم. گوش کن، ما با داداش عظیمینا میخوایم بریم تور شهری. گفتم که مام حاضر میشیم. باشه. خوبه. 10 دقیقه دیگه. باشه، عالیه. داداش عظیم، شرکت شما نمیدونه که شما اومدید ماه عسل؟ میدونه. پس چطور جرأت کردن که به شما پیام و ایمیل میفرستن؟ باشه بابا، ببخشید اشتباه شد. بهشون میگم دیگه نفرستن. اشتباهو حنا کرده که به شما سخت نگرفته. کی ماه عسل سرشو میکنه توی گوشی؟ آره من. اصلا خوب نیست. هی! هی! چی شده؟ به چی زل زدی؟ حمزه چی شد داداش؟ به کی زل زده بودی؟ حمزه اینجا حمزه حسابت میرسم. حمزه چطور میکنی حمزه؟ کساتون حسابتون میرسم. بیا اینجا. سه ساعتی که به هنوز زل زده بود. خب چی؟ اگه شما به جای من میدیدی که به هنوز زل زده چی کار میکردی؟ من به هنا اعتماد میکردم. چشم مردم رو که نمیتونم در بیارم.
به منم میگفتی چرا تنهایی رفتی؟ تو دیگه تنها نیستی. منم از این به بعد کنارتم. 50-50. فهمیدی؟ اگه اینطوری چه نیازی بود بهت میگفتم، خودت میومدی دیگه. چطوری خودم میومدم؟ برای دخالت کردن توی دعوای یکی باید اجازه بگیری مگه نه؟ وای تو فقط یه بار منو صدا میزدی، یه بار میگفتی رومی بیا اینجا، یه جوری با اکشن میومدم که فکرشم نمیکردی. اون خوششانس بود که من نرفتم سمتش، وگرنه با پای خودش نمیتونست برگرده. تموم شد. داری چی کار میکنی؟ چی؟ بانداژ دیگه. چرا؟ یعنی چی؟ دستم خوبه؟ خوب شد؟ یه ذره درد داره، یه جوری بهش میرسی انگار یه زخم بزرگ. نه بابا. هی بذار دستتو ببندم. میخوام پوز بدم که شوهرم چقدر ورزشکاره و قشنگ دعوا میکنه. میخوای چی کار کنی؟ میخوای بهش نزدیک بشی؟ میخوای رابطتو قوی کنی؟ امتحان نکن. در واقع رابطتون خیلی ضعیفه. یه ضربه بزنم و یهو همه چی تموم. خیلی داری تلاش میکنی آدم قوی باشی هنا، اما نمیتونی قوی باشی. تو ضعیف بودی، ضعیف هستی و ضعیفم میمونی. 3 ساعته که به هنا زل زده بود. خب چی؟ اگه شما به جای من میدیدی که به هنا زل زده چی کار میکردی؟ من به هنا اعتماد میکردم. چی شد؟ هیچی نشده. نه تو خوبی؟ آره ترسیدم. چیزی میخوای؟ نه اینم بستن یه مورد علاقت. ممنون. میخوای یه قدمی بزنی؟ آقای دکتر، باید بیمار رو بستری کنیم. بستری؟ اما بله حالشون اصلا خوب نیست. ما همه ی تلاشمون رو میکنیم که حالشون بهتر بشه. واسه همین باید تحت مراقبت باشه. و فردا با دکترای متخصص جلسه داریم. اون وقت با توجه به وضعیتشون من میتونم بهتون اطلاع بدم. درسته؟ با اجازه. بردار دیگه. حتما کارن زنگ زده. این وقت شب فقط اون زنگ میزنه.
شوهرت کجاست؟ ترسیده و فرار کرده؟ حتما خجالت زده است. منظورم اینه در حضور اون یکی دیگه برات غیرتی شده. با نگاه نکردن نه شرایط عوض میشه و نه واقعیت عوض میشه. واقعیت اینه که نسبت به تو فقط و فقط من حق دارم. توی چه توهمی به سر میبری حمزه؟ نسبت به من فقط شوهرم حق داره و هیچ کس دیگه ای حق نداره. تو توی توهم به سر میبری، چون این رابطه‌ای که شما دارید فقط بر پایه یه چیزیه و اونم اجباره. فقط میخوام بهت بگم توی این اجبار بهش حق اختیار نده، چون اگه به خاطر تو دستم روی یکی دیگه بلند میشه، پس روی اونم بلند میشه. قهوه تو بخور. میبینمت. داداش کجا بودی؟ همسرتو تنها گذاشته بودی. این سوال منم باید بپرسم که چرا رومیو تنها گذاشتی و خودت بیرون اومدی؟ یعنی به این تیکه میندازین؟ باشه درسته. خب بیشتر از این مزاحمتون نمیشه. نه اینطور نیست. بیا بریم یه قهوه بخوریم. نه چند لحظه پیش قهوه خوردم. بعدا میبینم. لذت ببرید. ممنون. مراقب خودت باش حنا. سلام علیکم. علیکم سلام. من از خارج از کشور اومدم. اینجا اومدم دوستمو ببینم. اسمش حنا صدیقیه. حنا صدیقی؟ خجالت برای چی؟ اشتباه از اون پسر بود که اونطور بهت زل زده بود. یعنی راه حلش اینه که جنگ و دعوا رو بندازه؟ خب پس چی دیگه؟ اون یارو حقش بود. من خیلی خوشم اومد که حمزه برای تو غیرتی شد. از این فهمیده میشه که اون به خانواده و روابطش چقدر اهمیت میده. روابط بر اساس غیرت بیجا نه، بلکه بر اساس اعتماد محکم‌تر میشه. پس اینطور فکر کن که برای من مترادف اعتماد حمزه است. فکر کن اگه اون برای محافظت از تو این حد پیش میره، پس من چقدر کنارش احساس امنیت میکنم. البته الانم میکنم. میدونی دلم میخواد یه پسر بیاد مزاحمم بشه و حمزه روم غیرتی بشه. میدونی من با 2 دختر به خاطرش دعوا کردم.
خب این دوتا کجا گذاشتن رفتن؟ نمیدونم. ببینید، با توجه به قبل من بهشون گفته بودم که در طولانی مدت داروها تأثیری ندارن و نتایجی که از آزمایش‌های دیشبش اومده بدتر از نتیجه قبله. آقای دکتر الان چی میشه؟ راستش فعلا داریم تلاش میکنیم وضعیتش رو ثابت نگه داریم. به نظر من آخرین راه حل عمله. برای عملشم ثابت بودن وضعیت بیمار خیلی مهمه. و ببینید ما به عنوان دکتر همه تلاشمون رو میکنیم. فقط همین. و دیگه شما صبور باشید و به خدا توکل کنید. انشالله سلامتیشون رو به دست میارن. داداش عزیز، میدونم واکنشی که دیروز از خودم نشون دادم خیلی عصبانیتون کرد. موضوع عصبانی شدن یا نشدن من نیست. راستش من تو هیچ شرایطی با دعوا و کتککاری موافق نیستم، چون قضیه بدتر میشه. آره درسته. اما اگه راستشو بخواید من اصلا از کاری که کردم ناراحت نیستم، چون من برای آدمایی که دور برم هستن خیلی زیادی غیرتی میشم. خودمو مسئول میدونم که ازشون محافظت کنم. آره خوبه، حفاظت کردن خیلی خوبه، اما معنی حفاظت کردن این نیست که شما دست بلند کنی. یا شاید این فقط عقیده منه. اما اینطورم درست نیست که شما فقط با اعتماد پیش برید. اگه یکی اینو نقطه ضعفتون فکر کنه چی اون وقت؟ یا شاید این فقط عقیده ای منه. خیلی خب بی خیال. خیلی وقت اینجا این فکر کنم باید بریم، چون خانم دیگه دنبالمون میگردن و ممکنه ما رو برای اینجور نشستا محدود کنن. دیگه باید بریم. آره حسابمون لطفا. بیا نزدیکتر. تو خیلی قوی. اگه شجاعت تو از دست بدی پس کی بهم قدرت بده؟ من شجاعتشو ندارم که بخوام به شما و خودم دروغ بگم. نه خیر، تو قوی هستی. توی از زندگیمون توی هر مشکلی تکیه‌گاهم شده، دستمو هیچ وقت رها نکردی. پس بازم شجاع باش. دارم ضعیف میشم، خیلی ضعیف. نمیخوام از رحمت خداوند ناامید باشم، اما اگه شما چیزیتون بشه. نه رومی زنگ زده.
رومی اصلا هیچی نگو. چه دروغی بهش بگم؟ شما که میشناسیدش. الان بدو میاد. الکی نگران میشه. باز زنگ زد. بده من حرف میزنم. اما الو دخترم. صداتون چرا اینطوریه؟ حالتون که خوبه؟ میگه چیزی نیست دخترم، فقط صدام به خاطر گلو دردم گرفته است. تو چطوری؟ چرا گلو درد داری؟ حتما مراقب نبودی آب سرد خوردی. هوا تغییر کرده واسه همین. بی خیال. مامان کجاست؟ گوشی بهش بده. رفته خونه همسایه. بابا؟ الو؟ یه پیام برات اومده. حتما کارن بهت پیام داده ها؟ کارن پیام داده. ببینید و خیالتون راحت شه. اگه میخواستم ببینم و خیالم راحت بشه خیلی وقت پیش این کارو میکردم. من باور دارم پیوندها با اعتماد و خلوص نیت پیش میره. پس منظورتون از این که با اسم کارن به هم تیکه میندازین چیه؟ باید تیکه ننداختم، بلکه دارم باید میفهمونم که به خلوص نیت و اعتماد من آسیب نرسونی. میفهمی که چی میگم؟ میگه چیزی نیست دخترم،
فقط صدام به خاطر گلو دردم گرفته است. تو چطوری؟ هوا تغییر کرده واسه همین. بیخیال. مامان کجاست؟ گوشی بدیم بهش. رفته خونه همسایه. بابا؟ الو؟ چیه نگاه میکنی؟ دارم میبینم که خورشیدم امروز سر جاشه، اما چه اتفاقی افتاده که رومی خانم اینقدر ساکته نمیدونم. نه خیر، چیزی نیست. همه چی خوبه. رومی چی شده؟ چیزی نیست، فقط دیشب دیر خوابیدم. هنوز خوابم میاد، واسه همین سردرد دارم. چرا اومدی بیرون؟ خب راحت میخوابیدی دیگه. آره، بعدم میرم میخوابم. از صبحونت رو بخور تا یه سر بریم پیش دکتر. نه چیز خاصی نیست، من خوبم. تو مطمئنی؟ کبدش درست کار نمیکنه. همه بدنش رو خون گرفته. باید سریع ببریدش ICU. درسته؟ بله. میدونی چیه؟ بهش داروی خواب‌آور تزریق کنید وگرنه به مغزش آسیب میرسه. بله. در ضمن به دکتر ظفر محمود اطلاع بده. چشم آقا، چشم. سریع. خیلی خوب. حمزه، تو گفته بودی من برات خوششانسی میارم، اما واقعیت اینه که من آدم خوششانسیم چون تو منو دوست داری. من هر لحظه و هر ثانیه با عشقت زندم و با عشقت زندگی میکنم تا آخرین نفسم. فقط میخوام بهت بگم توی این اجبار بهش حق اختیار نده، چون اگه به خاطر تو دستم روی یکی دیگه بلند میشه پس روی اونم میتونه بلند شه. هوا تغییر کرده واسه همین. بیخیال. مامان کجاست؟ گوشی بدین بهش. رفته خونه همسایه. حمزه باید برگردیم. میخوام امروز برگردم کراچی. اما پرواز ما که برای پس فرداست. تو پس فردا نمیتونم منتظر بمونم، باید امروز برگردم. رومی. لطفا منو ببر. رومی میتونی بهم بگی چی شده؟ چرا اینقدر سوال میپرسی حمزه؟ برای من نمیتونی این کارو بکنی؟ وقتی گفتم میخوام برم یعنی میرم دیگه.
باشه. میدونستم از تصمیمی که رومی برای برگشتن گرفته تو مخالفتی نمی کنی. هرچند این ماه عسل برات یه مجازات بود، اما این سوء تفاهم توه. مکان شاید عوض بشه اما تقدیر تو نه. هیچ وقت اینو فراموش نکن که من بهت گفته بودم این که مجازاتت کی تموم میشه رو فقط من. تو این خودخواهید. از ته دلم برای بابام دعا میکنم که آدمی مثل عظیمو برام انتخاب کرد، وگرنه زندگیم در کنار تو تبدیل به جهنم میشد. توی عشق ما من هیچ وقت نبودم، فقط تو بودی. اون عشق نبود، مالکیت بود. این من گفتنت بود همسه. اما توی رابطه من و عظیم ما وجود داره اعتماده، دوست داشتنه، آزادی نفس کشیدنه، نزدیک بودنه. اما تو این چیزا رو نمیفهمی همسه، چون تو یه آدم خودخواهی. صداقت. بین شما دوتا صداقت نیست. بین پیوندتونم نه، چون از اساس دروغه. دروغ بزرگ تو. اگه بینتون دوست داشتنه پس برو بهش واقعیت رو بگو. و اگه این پیوندت ضربه نخورد اون وقت ادعای دوست داشتن رو بکن. تا اون روز این کارام ادامه داره. मैं